سلام و عرض ادب و احترام دارم خدمت همه شما بینندگان عزیز، هموطنان گرامی خودم در ایران و هر کجا این کره خاکی که هستین و امروز شنبه با قسمت دیگری از سری برنامه‌های گفتمان در خدمت شما عزیزان هستم. امیدوارم قسمت از برنامه مورد توجه و رضایت شما عزیزان قرار بگیره. بعد از چندین دوره جنگ یا تنش بین آمریکا، اسرائیل و جمهوری اسلامی، در شرایط فعلی وضعیت در یک حالت نه جنگ و نه صلحی هست. دو طرف کم و بیش ممکن هست برخی از اقدامات نظامی بسیار محدود یا امنیتی رو در رابطه با همدیگه انجام میدن، اما فعلا خبری در رابطه با شروع یک جنگ جدید یا در واقع یک مذاکره‌ای که امیدوار کننده باشه تا الان منتشر نشده. هرچند برخی از میانجیگرانی که در گذشته هم میان آمریکا و جمهوری اسلامی میانجیگری کردند صحبت از این میکنن که تبادل در واقع نظرات و در برخی از تبادل گفتمان ها و مذاکرات ادامه داره، اما هم مقامات جمهوری اسلامی و هم آمریکا هیچ گونه اعلام نظر رسمی و قطعی در رابطه با اینکه آیا این مذاکرات رو به رسمیت بشناسن یا اعلام امیدواری بکنن در رابطه با اینکه قرار هست که مذاکرات به نتیجه برسه وجود نداره. تحلیل های متفاوتی وجود داره. برخی صحبت از این میکنن که آمریکا و دولت آمریکا و آقای ترامپ از رسیدن به یک توافق با جمهوری اسلامی ناامید شدن و به دنبال این هستن که در شرایط کنون با همین وضعیت در کجدار مریض شرایط رو پیش ببرن تا بعد از انتخابات مجددا یک حمله نظامی گسترده‌ای رو چه بسا حتی با حضور اسرائیل انجام میدن. برخی دیگه صحبت از این میکنن که آمریکا در شرایط کنونی و فعلا حمله نظامی رو در دستور کار نداره و بیشتر متمرکز هست روی فشار اقتصادی و امیدوار هست که از طریق این فشار اقتصادی بتونه جمهوری اسلامی رو در واقع به عقب برانه یا به شکلی وادار بکنه که مذاکرات رو انجام بده یا ادامه بده و نهایتاً امتیازاتی که آمریکا دنبالش هست رو بگیره. و برخی دیگر هم در واقع هیچ گونه چشماندازی روشنی رو نمیبینن و صحبت از این میکنن که دو طرف واقعا هیچ راهبرد یا در واقع هیچ برنامه مشخصی ندارن و در همین وضعیت نه جنگ و نه صلح دنبال این هستن که طرف مقابل رو دچار فرسایش بکنن و نهایتاً اون رو به یک عقب نشینی در واقع وادار بکنن. علی الحال این وضعیت در واقع شاید اولین قربانیان یا در واقع مجموعه رو که مورد فشار و تنگنا قرار داده جامعه ایران هست. مشکلات اقتصادی در چند وقت گذشته تا حد بسیار زیادی افزایش پیدا کرده و به نظر نمیاد نه دولت و نه حاکمیت هم آنچنان در راهکار یا برنامه‌ای برای مقابله کردن با این مشکلات داشته باشند و آنچه که ما از زبان مقامات دولتی، مقامات حکومتی میشنویم همچنان اصرار بر مقاومت و اصرار بر این هست که مردم باید این وضعیت رو تحمل بکنن چون پیروزی نزدیک هست. امروز در خدمت سرکار خانم دکتر لیلا مروتی، تحلیلگر سیاسی و جناب آقای کاکو علیار، عضو کمیته مرکزی و دفتر سیاسی حزب کموله ایران کردستان ایران هستیم که قبول زحمت کردن همراه ما هستن. سلام و عرض ادب دارم خدمت هر دوی شما بزرگواران و سپاسگزارم از اینکه دعوت برنامه گفتمان رو پذیرفتین. خانم مروتی، اجازه میخوام از شما شروع بکنم. خانم مروتی، چشمانداز رو به چه شکل میبینین؟ یک حالت ابهام خیلی آزاردهنده شاید بگیم وجود داره. برخی میگن که آمریکا منتظر هست که این گیر و گورهایی که در آمریکا هست اینها در واقع مرتفع بشه، انتخابات برگزار بشه و راه چاره نهایی رو مجددا اون یک اقدام نظامی میدونن و برخی دیگه با توجه به تجربیاتی که در جنگ 40 روزه و حملات بعد از اون اتفاق افتاده مسئله نظامی رو میگن راهکار نیست و احتمالاً دولت آقای ترامپ بعد از این بیشتر روی همین مسئله تحریم ها و محاصره اقتصادی و اینها متمرکز خواهد بود. نظر شما رو می‌خواستم در این رابطه بشنوم. درود می‌فرستم خدمت شما مهمان ارجمند آقای علیار و بینندگان گرامی شما. ببینید وضعیتی که الان شکل گرفته، یعنی از در واقع ابتدای
سال 2026 که جنگ ایران و آمریکا دیگه به اوج خود رسید و با مرگ خامنه‌ای گمان زنی های زیادی در مورد احتمال تغییر حکومت هم حتی مطرح شد. تا به امروز خب این جنگ شاید به جرئت میتونم بگم شرایط ویژه‌ای رو تجربه کرده و گمان زنی های زیادی وجود داشته که خب خیلی هاشم واقعا درست از در نیومد و اساسا من فکر میکنم حتی در وضعیت حاضر برای خود دولت مردان آمریکا و ایران و حتی شاید بگم دیگر سیاستمداران دنیا خیلی مشخص نباشه که عاقبت این جنگ به کجا میرسه و توجه به اینکه هر کدوم از طرفین با توجه به ابزارهایی که در دستشون دارن، چه ایران که ابزار مهم تنگه هرمز، کارت تنگه هرمز اون ابزار مهم فشار رو در دست داره، چه دولت ایالات متحده که با کمک اسرائیل و کشورهای همپیمان منطقه‌ای حملاتی به ایران رو داشتن و اساساً جنگی صورت گرفت. حالا خیلی شاید این اسم جنگ هم خیلی متعارف نباشه در این وضعیت بحرانی، ولی به هر حال این جنگی که شکل گرفت همه به نحوی اینقدر در هم تنیده شد و رخدادهایی که شکل گرفت اینقدر پشت سر هم و به سرعت رخ داد که خیلی سخته، خیلی مشکله به توان چشمانداز خیلی دقیقی از نتیجه آن به هر حال در دست داشت، به دلیل اینکه خب تا یک مرحله واقعا جنگ شکل گرفت، جنگ رخ داد و حملات اتفاق افتاد، مخصوصا حملاتی که به طور مرتب در مناطق مختلف ایران ما دیدیم این حملات رخ دادن و به طور مشخص هم جمهوری اسلامی مخصوصا بعد از شکست اون آتش بس شکننده نیروهای سپاه به کشورهای منطقه حمله کردن، همین منتظر نوعی ائتلاف حتی احتمال ورود کشورهای عربی رو به جنگ داشتن. ولی خب دیدیم در اوج اون تنش، در اوج اون بحران، باز یک دوره کوتاه مدتی از آرامش نسبی یا توقف موقت جنگ رو دیدیم که از سوی دو طرف اتفاق افتاد و مجددا وارد دوره دیگری از تنش شدیم. انگار اینها به طور متناوب این چرخه تکرار میشه و سوال اصلی اینجاست که خب کی این چرخه متوقف میشه و ما وارد یک مرحله دیگری از مثلا دوره تنش زدایی بین ایران و آمریکا میشیم، یا پایان یافتن خصومت ها، یا نه بازنده شدن یکی از طرفین، یا احتمالاً دادن امتیازاتی از طرف یکی از طرفین به طرف مقابل، یا اینکه هر دو طرف در نهایت در یک جایی کوتاه میان. یعنی همه اینها رو میتوانیم به عنوان بخشی از معادله در نظر بگیریم، ولی این مشکل اینه که الان سیاست خارجی هر دو کشور با مسائل داخلیشون پیوند خورده. چه دولت ترامپ که فعلا انتخابات میان دوره پیش روش هست و البته نکته مهم اینه که این درست این احتمال وجود داره که اگر به این شیوه پیش بره احتمال شکست جمهوری خواهان در انتخابات میان دوره زیادتر و زیادتر خواهد شد. ولی این پدیده غیر عادی در ایالات متحده نیست. یعنی شما وقتی نگاهی به سیاست خارجی آمریکا میکنید و انتخابات میان دورهش، متوجه میشید که حتی در دوره مثلا اوباما، در دوره های مختلف و رؤسای جمهوری مختلف، چه جمهوری خواه چه دموکرات، همیشه احتمال این که اونها اون قدرت اصلی رو در کنگره از دست بدن وجود داشته و عملا هم این هم تجربه شده. بنابراین خیلی عجیب نیست که اگر هرچند نمیخوام پیش بینی داشته باشیم، ولی عجیب نیست که اگر دولت آمریکا، دولت ترامپ انتخابات میان دوره ایران نتونه به هر حال پیروز بشه، یعنی نتونن اون اکثریت رو در کنگره آمریکا به دست بیارن. ولی این لزوما به معنا نخواهد بود که تمام کارتی که وجود داره روی مسئله انتخابات است. چون ببینید خارج از مسئله انتخابات میان دوره‌ای در آمریکا، ما در ایران هم مسائل زیادی داریم که خود حکومت درگیرش هست. حالا مسئله مردم و اقتصاد به کنار که قابل بررسی و تحلیل مسئله دیگر، اون روابط درون ساختاری که در حکومت وجود داره، نیروها و گروهایی که قدرت رو در دست دارن، اما در مورد اینکه چه میزان قدرت در دستشون هست با هم دیگه در رقابت هستن. حالا این رقابت یک بخشش میتونه بخشی طبیعی از رقابت اینها باشه که در طی سالیان سال تجربه کردن، و نه بخشی از این رقابت میتونه مسئله جدیدی باشه که با مرگ خامنه‌ای و از میان رفتن اون نظمی که سالیان سال خامنه‌ای مستقر کرده بود،
الان دیگه سهم خواهی ها و به قول معروف تغییر موضع ها اینقدر زیاد و گسترده شده که باید نظم نوینی در ساختار سیاسی ایران به وجود بیاد، در خود حکومت، در ساختار حکومت یا در حال شکل گیریه که این نظم نوین میتونه معادلات قدیمی رو به هم بزنه، مثل انتصاب هایی که رخ داده و خود این انتصاب ها که میشه در موردش صحبت کنیم باعث تغییر در معادله رابطه ایران و آمریکا خواهد شد. چون وقتی این انتصاب های جدید اتفاق میفته فقط افراد نیستن که روی کار میان یا هست میشن، بلکه همراه با اونها ما عملکردها رو خواهیم دید، تغییر رفتارها رو خواهیم دید، تغییر جهتها رو خواهیم دید و به طور مشخص هم طرف مقابل یعنی دولت آمریکا یا حتی کشورهای منطقه هم اونها هم حتما تغییر موضع خواهند داد به نسبت وضعیت داخلی و تحولات داخلی قدرت در ایران. خیلی خلاصه عرض میکنم اون آینده رابطه ایران و آمریکا، حالا آینده کوتاه مدت و میان مدت رو عرض میکنم، بخش مهمش وابسته به تحولات داخلی دو کشور و تحولات سیاست خارجی دو کشور و البته عواملی است که فعلا ما نمیبینیم ولی به عنوان بخش متغیر و پنهان میتونن واقعا در یک بزنگاه در یک نقطه خودشون رو نشون بدن و خیلی از معادلات ما رو هم میتونن حتی به هم بزنن. بسیار سپاسگزارم جناب علیار، خیر مقدم مجدد عرض میکنم خدمت شما و سپاسگزارم از اینکه فرصت خودتون در اختیار برنامه گفتمان گذاشتین. آقای علیار، همین سوال رو هم از شما داشتم، اینکه خب شما وضعیت رو چطور می‌بینید و اینکه جناب علیار برخی صحبت از این می‌کنن که بعد از حالا اتفاقاتی که افتاد و شرایطی که الان توازن قدرتی که الان به شکل گرفته، آمریکا دیگه تمایلی برای ورود نظامی به این مناقشه نداره و احتمالاً بعد از این در واقع بیشتر تمرکز خودش رو روی مسائل اقتصادی و فشارهای اقتصادی خواهد گذاشت. چقدر فکر میکنین همچین برداشتی یا تحلیلی درست هست و اینکه خب فکر میکنین این وضعیت سردرگم و لنگ در هوا تا کی میتونه ادامه پیدا بکنه؟ منم درود میفرستم خدمت شما آقای نخل احمدی و همچنین خدمت خانم مروتی عزیز و بینندگان و شنوندگان تلویزیون. ببینید، من فکر میکنم از اوایل، یعنی از ورود آمریکا به مسئله جنگ در ایران، وقتی ما اینو توی تصویر بزرگتر نگاه میکنیم اینطوری به نظر میرسه که هیچ استراتژی مشخصی که کابینه یا دولت کنونی آمریکا در این مدت دنبال کرده باشه وجود نداره. این تعریف کلاسیک تاکتیک، یعنی مشخص کردن سیاست از این واقعه تا واقعه دیگر، انگار سیاست هر روزه دولت آمریکا شده و به نظر نمیرسه که هیچ استراتژی مشخصی رو دنبال کرده باشن. به همین خاطر غالب تحلیلگران و کسانی که مسائل رو دنبال میکنن دچار این سردرگمی شدن که بالاخره این مسئله به کدام سو میره و چه آینده‌ای در انتظار تحولات بین ایران و آمریکا است. الان اگه در نظر بگیریم کاملا به نظر میرسه که مسئله جنگ از اولویت اول خارج شده و مسائل اقتصادی عمدتاً دنبال میشه. اگه ما به چیزایی رو که سیاستمداران آمریکایی و خود ترامپ توی توییتر و اینا می نویسن و اظهار نظرهایی که میکنن، کاملا به نظر میرسه که مسائل اقتصادی، این تحریم ها، یعنی افزایش تحریم ها و محاصره اقتصادی ایران و از طریق این فشار آوردن بر واحد پول ملی ایران و این مسائل رو دنبال بکنن. ولی کماکان گهگداری اینجا و آنجا دوباره مسئله جنگ هم مطرح میشه، چون به نظرم از اون طرفم به نظر نمیرسه که جمهوری اسلامی بخواد این کارت تنگه هرمز که اتفاقا توی همین جنگ هم به دست آورده و قبل از جنگ اصلا موضوعیتی نداشت، نمیخواد اینو به آسانی ول بکنه و معامله رو برده روی تنگه هرمزی که اصلا قبل از جنگ موضوع معامله نبود و اصلا وجود خارجی نداشت. این از یک طرف. از طرف دیگه اشاره هم شد از طرف مهمان دیگر برنامه، مسائل داخلی هر دو طرف. یعنی اگر از دولت آمریکا شروع بکنیم، این مسئله انزواگرایی و انزواگراهایی که توی دولت وجود دارن و مشخصا جی دی ونس که این سیاست رو دنبال میکنه و هیچ نوع سمپاتی به مسئله مداخلات آمریکا در سیاست جهانی نداره، مخصوصا از طریق نظامی، انگار خط قوی هست، رویه قوی هست و فعلا این
قسمت از دولت و این روی کرده که داره سیاست ها رو هدایت میکنه. یعنی اینو در نظر بگیریم، اینی که جی دی ونس این سیاست انزواگرایی به اضافه نبود یک استراتژی معین که بالاخره جمهوری اسلامی رو چیکار باید کرد. از طرف دیگه هم در جمهوری اسلامی هم بعد از مرگ رهبر قبلی جمهوری اسلامی که پایداری بیشتری توی سیاست خارجی جمهوری اسلامی وجود داشت، الان یک نوع سردرگمی رهبر جدید آیا زنده است، اگه زنده است چقدر کارکرد داره، چقدر میتونه مدیریت بکنه و در نبود اون آیا نیروهای دیگه‌ای که هستن کدام یک بالاخره قدرت اصلی رو دارن. آیا خط مذاکره که پزشکیان و غالیباف عمدتاً دنبال میکنن خط اصلی هستن، یا اونطوری که گفته میشه سپاه پاسداران، احمد وحیدی و این خط تندرو بیشتر هستن که دارن مسئله رابطه با آمریکا و مذاکرات رو پیش میبرن. واقعا خیلی سخته که پیش بینی مشخصی داشت از اینی که اتفاقات به کدام طرف میره، ولی با توجه، من اینو میتونم در پایان بگم که با توجه به شرایطی که الان پدید اومده، یعنی استاتوس کو و وضعیت فعلی نشون میده که جامعه جهانی و جامعه غرب نمیتونه بذاره که جمهوری اسلامی تنگه هرمز رو در دست داشته باشه و به نوعی اقتصاد جهانی یا قسمتی از اقتصاد جهانی رو گروگانگیری بکنه. این مسئله باید حل بشه، چون اونطوری که به نظر میاد جمهوری اسلامی مطلقاً حاضر نیست که از این کار دست برداره. من فکر میکنم نیمچه پیش بینی اگه بخوام بکنم اینه که بعد از انتخابات هایی که در اسرائیل و آمریکا انجام میشه، فارغ از اینی که جمهوری خواهان برنده بشن یا بازنده، من فکر میکنم سیاست مشخصتری رو به نسبت جمهوری اسلامی شاهد باشیم. بسیار سپاسگزارم. خانم مروتی، حالا در مورد آمریکا صحبت‌های متفاوتی هست. آقای ترامپ میگه ما پیروز شدیم، رژیم هم عوض شده و حالا ادعا میکنه به تمام خواستهایی که یا اهدافی که مطرح کرده رسیدن. و خب این در واقع صحبت‌ها و ادعاها رو خیلی ها نقض میکنن و میگن آمریکا خب به هر حال با توجه به در واقع اون هدف گذاری‌هایی که کرده بود الان نمیشه گفت که واقعا رسیده به اون اهداف خودش. اما در رابطه با اسرائیل، داستان اسرائیل رو شما چطور میبینیم؟ آیا فکر میکنید اسرائیل حالا با تمام قد در شرایط کنونی و بعدها پشت سر آمریکا خواهد بود و حالا استراتژی خودش رو منطبق خواهد کرد با استراتژی آمریکا و آنچه که آمریکا تصمیم خواهد گرفت، یا هدف گذاری های مستقلی خواهد داشت و حالا به قول آقای علیار ممکن است الان به دلیل انتخابات یک سری شرایط رو بخواد ملاحظاتی داشته باشه، اما بعد از انتخابات ممکن هست که حتی اگر لازم باشه راه خودش رو از آمریکا جدا بکنه. چون میشنویم در برخی از صحبت‌های مقامات کنونی اسرائیل و تا به هر حال اپوزیسیونی که ممکن است در انتخابات پیروز بشن چنین مسائل رو مطرح میکنن و همچنین این اقداماتی که الان داره انجام میشه، حملات گسترده‌ای که به سمت یا در جنوب لبنان داره انجام میشه، این رو شما چطور تحلیل میکنید؟ ببینید، نکته مهمی که حضور اسرائیل در این معادلات چیه؟ آیا اسرائیل مخصوصاً بعد از اون آتش بسی که منعقد شد انگار در حاشیه قرار گرفته، در حالی که یکی از من فکر میکنم فاکتورها و بازیگران مهم منطقه‌ای هست و برای آمریکا در سطح بین‌المللی بازیگری که میتونه نقش فعالی داشته باشه در برهم زدن معادلات و البته اگر هم بخواد در ایجاد معادلات جدیدتر، چون درسته الان دولت اسرائیل ملاحظاتی داره بنابر اون رابطی که با دولت ایالات متحده مخصوصا با شخص ترامپ آقای نتانیاهو داره که نمیخواد خیلی مستقیم چالشی در رابطه خودشون ایجاد کنه. اما اسرائیل فعلا در این مرحله به شدت ناراضیه و من فکر میکنم منتظر این هست که بتواند معادله رو به هم بزنه، چون مخالف تفاهم نامه‌ای بود که منعقد شد و از طرف دیگر اسرائیل بارها مطرح کرده و این بخشی از سیاست راهبردی اسرائیل که اونها با هر نوع از
حکومت جمهوری اسلامی که دارای تسلیحات نظامی یا قابلیت رسیدن و دسترسی به این تسلیحات نظامی اتمی باشه مخالفت میکنن و حتما مخالفت اونها به صورت عملی و حتی در شرایطی پیش خواهد رفت که اگر لازم باشه و توانایی اینو داشته باشن دست به تغییر رژیم یا به تضعیف نهایی رژیم خواهند زد، به طوری که دیگه جمهوری اسلامی نتونه خطری رو متوجه اسرائیل کنه. خب این بخش مهمی از راهبرد اسرائیل، ولی فعلا تا این مرحله این راهبرد تحقق پیدا نکرده به چند دلیل. یکی اینکه هنوز برنامه هسته‌ای ایران یکی از ابهامات اصلی که وجود داره مسئله برنامه هسته‌ای ایرانه. درسته که دولت ترامپ بارها مطرح کرده که ما برنامه هسته‌ای رو از بین بردیم، اما باز اگر تناقض‌های ترامپ را به کنار بگذاریم و بیایم خود اون سیاست کلان در واقع ایالات متحده رو بررسی کنیم، می‌بینیم که بارها صحبت از این کردن که هنوز مشخص نیست که واقعا برنامه هسته‌ای ایران یا توانایی هسته‌ای ایران تا چه اندازه قابل به اصطلاح بازیابی ممکنه باشه و از طرف دیگر مشخص نیست که اون 460 یا 450 کیلوگرم اورانیومی که مدفون شده تکلیف اون مشخص نیست و مهمتر از همه اون نهادی که میاد وضعیت رو مشخص میکنه، روشن میکنه، یعنی آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هم در ارتباط با برنامه هسته‌ای ایران الان بیش از همیشه ابهام داره به دلیل اینکه دسترسی به سایت‌های هسته‌ای ایران ندارن. هرچند عمده این سایت ها مورد حمله قرار گرفتن و به هر حال اینها بخش مهمشون تخریب شدن، ولی خب صحبت از تحرکات جدید جمهوری اسلامی هست و اینکه آژانس به هر حال دسترسی نداره، این خودش میتونه خب ابهام ها رو بیشتر و بیشتر کنه و اسرائیل هم از این فرصت من فکر میکنم استفاده میکنه برای اینکه هم جمهوری اسلامی رو محدود و کنترل کنن و هم بتواند سیاست خودش رو دنبال کنه. خیلی خلاصه عرض میکنم. ببینید بارها آقای نخل احمدی در برنامه شما گفتیم که اسرائیل با کمک آمریکا یا بدون کمک آمریکا، هرچند خودشون هم بارها اینو گفتن، اون سیاست رو دنبال میکنه و البته این فرصتیه برای بخش راست افراطی در اسرائیل و حتی برای خود نتانیاهو که با توسط به اینکه میخوان جنگ و ادامه بدن با جمهوری اسلامی یا هنوز عملیات خاتمه پیدا نکرده، بتوانند اون بخشای به اصطلاح اون بخشایی که در داخل جامعه یا اون اعتماد از میان رفته جامعه یهودی رو تا حد زیادی دوباره ترمیم کنن و این فکر میکنم فرصت رو نتانیاهو سعی میکنه در دست داشته باشه برای اینکه بتونه اون به اصطلاح مخالفت خودش رو هم با جمهوری اسلامی نشون بده، هم قدرت خودش رو تثبیت کنه، هم از فشار افکار عمومی در این کشور علیه او کاسته بشه، هم اون به اصطلاح دادگاه‌هایی که علیه او رخ داده و اتهاماتی که متوجه او و خانواده‌اش است تا حد زیادی کمرنگ کنه و البته این هم بخشش نیازمند حضور دولت آمریکاست یا حمایت حالا ضمنی دولت آمریکا از نتانیاهو. یعنی مجموع اینها باعث میشه که نتانیاهو اون راهبرد رو واقعا داشته باشه. فعلا به دلایل این راهبرد متوقف شده. از فرصت هم استفاده میکنم آقای علیار که حضور ندارن بس به هر حال میخوام به این نکته هم اشاره کنم که الان اسرائیل حتی دیگه در میان همسایگان ایران مخصوصا کشورهای حوزه خلیج فارس داره نفوذ پیدا میکنه. منظور چیه؟ شما رابطه اسرائیل و امارات متحده رو در نظر بگیرید که خب این رابطه در ابتدای امر مبتنی بر دوستی و همکاری نبود. الان نمیگیم که اینها دوستی و همکاری دارن، ولی بنابر ملاحظاتی که دارن رابطه اونها نزدیکتر و نزدیکتر شده و حتی بقیه همکاری های راهبردی و مخصوصا نظامی، امنیتی، تسلیحاتی رو در ارتباط با جمهوری اسلامی دارن که نشون میده فعلا در این مرحله کشورهای مانند امارات خطر نزدیک را از سوی جمهوری اسلامی میبینن، نه از سوی اسرائیل. و کشورهای عربی هم
وقتی یک کشوری چون این تابوی رو بشکنه و بخواد از کمک‌های اسرائیل بهره بگیره یا همکاری داشته باشه با اسرائیل، این میتونه زمینه ساز شکستن اون تابو باشه و به احتمال بسیار زیاد برخی دیگر از کشورهای عربی حداقل در سطحی که نیاز دارن ممکنه با اسرائیل این تبادل اطلاعات و کمک و به اصطلاح همکاری نظامی امنیتی رو داشته باشن که خب نشون میده جمهوری اسلامی تا این مرحله. ببینید نکته پایانی و خیلی مهمی میخوام عرض کنم، جمهوری اسلامی تا این مرحله خواسته نظم امنیتی در منطقه خاورمیانه رو خودش درست کنه، نظم امنیتی رو به هم زده ولی موفق نشده نظم امنیتی به اصطلاح دلخواه خودش رو درست کنه. این نکته خیلی مهمیه. جمهوری اسلامی نظم امنیتی در منطقه خلیج فارس در منطقه رو به هم زده ولی فعلا نتونسته نظمی که مد نظرشه و مطلوب خودش هست و درست کنه. در مقابل ما با ائتلافی از کشورهای روبرو هستیم که تا قبل از این جنگ و تا قبل از حملات جمهوری اسلامی هر کدوم در چارچوب‌های به اصطلاح ژئوپلیتیک و موقعیت‌ها و محدودیت‌های خاص خودشون رو محدود کرده بودن. الان اونا دارن از اون محدودیت خارج میشن. بسیار سپاسگزارم. امیدوارم آقای علیا رو الان داشته باشیم چون چند لحظه قطع شدن. بله جناب علیار خیر مقدم مجدد عرض میکنم خدمت شما. جناب علیار همین مسئله اسرائیل رو من نمیدونم چقدر شما صحبت‌های خانم مروتی رو تونستین دنبال بکنین. خب یک سری اختلافاتی صحبت میشد که در حالا میانه یا انتهای جنگ 40 روزه اختلافاتی هم در تاکتیک و هم در واقع هدف گذاری ها بین آمریکا و اسرائیل بود. چقدر به نظر شما اسرائیل حاضر هست که تا انتها بخواد در واقع زیر مجموعه آمریکا یا در حال طبق همون سیاست‌های آمریکا حرکت بکنه و چشم‌پوشی بکنه از هدف گذاری‌هایی که خودش داشت؟ و اینکه الان چند روز هست که باز مجددا اسرائیل به شکل تقریبا شدیدی جنوب لبنان رو داره بمباران میکنه. برخی میگن که خب این در همون راستای ادامه تضعیف نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی هست و در این حال در واقع شاید یک سری قرارمدارهایی هست که بین دولت لبنان و اسرائیل در مذاکرات اتفاق افتاده و برخی میگن که اساساً چون هم جمهوری اسلامی در واقع اولتیماتوم داد یا تهدید کرد و هم حزب الله که اگر داستان ادامه پیدا بکنه ما واکنش نشون داد و برخی میگن که نه این داستان اسرائیل عمدن در واقع داره این داستان رو ادامه میده که واکنش حزب الله یا جمهوری اسلامی داشته باشن و مجددا هنوز که پای آمریکا کاملا از این داستان بیرون کشیده نشده یک در واقع درگیری یا تنش جدیدی رو ایجاد بکنن. این هم به نفع احتمالاً دولت آقای نتانیاهو و شخص آقای نتانیاهو هست و هم به هر حال با حضور آمریکا میتونن یک سری از اون هدف گذاری که داشتن رو با اطمینان بیشتر پی بگیرن. نظر شما رو در این رابطه می‌خواستم بدونم. ببینید جنگ یعنی مسئله اسرائیل با جمهوری اسلامی یک مسئله وجودی، یک جنگ وجودیه، یک جنگ بر سر اینی که اساساً دولتی به نام دولت اسرائیل حق وجود، ملتی به نام ملت یهود حق زندگی در خاورمیانه و جایی که زندگی میکنن دارن یا نه. و از طرف دیگه هم چون دولت اسرائیل ایران رو یک خطر همیشگی و وجودی برای خودش میدونه، من فکر میکنم تصمیم اونا و سیاست راهبردی و کلان اونا از بین بردن جمهوری اسلامی و تغییر حاکمیت جمهوری اسلامی است. این مسئله باعث شد که در جنگ 40 روزه هم این اختلافاتی رو که شما اشاره کردین در امتداد جنگ یا از اواسط جنگ به بعد این مسئله به وجود بیاد با آمریکا، چون مسئله آمریکا یک مسئله وجودی با جمهوری اسلامی نیست. آمریکا به مثابه یک ابرقدرت یک مسائل کلان جهانی، یک سری مسائل اقتصادی کلان است که دنبال یعنی اقتصادی و ژئوپلیتیک و مسائل تاکتیکی، مسائل مختلف سیاسی هست که اون مسائل حل بشه مسئله وجودی با جمهوری اسلامی نداره و جمهوری اسلامی هم در فکر نابودی آمریکا به مثابه کشور و ملت نیست. به همین خاطر یه جاهایی و سر یه مسائلی حتما دولت اسرائیل و دولت آمریکا اختلافاتی دارن. به نظر من این اختلافات واقعیه در روی کرده، در دید به نسبت جمهوری اسلامی
و نتیجه اونم این میشه که بالاخره سیاست‌های مختلفی دنبال میشه، سیاست‌هایی که هر کشور بر اساس منافع ملی خودش دنبال میکنه. من فکر نمی کنم اسرائیلی‌ها دست بردارن. من فکر می کنم از هر موقعیتی که براشون پیش بیاد به این تفاهم نامه‌ای که الان منعقد شده بین ایران و آمریکا ناراضی هستن. البته حقم دارن، چون غالب مسائلی که توافق شده تقریبا به نفع جمهوری اسلامی است و من فکر می کنم چه در جنوب لبنان، چه در مسئله فلسطینی ها و چه در کل منطقه هر تلاشی فروگذار نخواهند کرد که این توافق به سرانجام نرسه و من فکر میکنم اونا مسائل خودشون رو با جمهوری اسلامی دنبال میکنن. ولی اینی که بخوان تفاوت‌هاشون رو نشون بدن پیش جامعه جهانی، پیش کشورهای منطقه خاورمیانه با آمریکا، فکر نمی‌کنم این سیاست عاقلانه‌ای باشه. اونا هم این کارو نکردن، حد اکثر تلاششون رو کردن که اختلافاتشون با دولت ترامپ خیلی علنی نشه. رویکردشون فعلا اینه که تا جایی که میتونن سیاست مستقلی رو از آمریکا پیش نگیرن. حالا این ازلی و ابدی خواهد بود، این تا پایان خواهد بود، یا این تاکتیکایی است که در طول مسیر تغییراتی درش ایجاد میشه، باید دید. ببینید از طرف دیگه من سخنانی رو از نخست وزیر اسرائیل شنیدم در روزهای قبل که مربوط به یک مصاحبه چند سال یا چند ماه پیشه، دقیقاً تاریخش رو نمیدونم، ولی کاملا واضح در این مصاحبه اشاره میکنه که کمک‌های اقتصادی که سالانه از طرف آمریکا به ارتش اسرائیل و به اسرائیلیا داده میشه، فکر میکنم کمتر حدود 4 میلیارد دلار، نتانیاهو کاملا اشاره میکنه که این کمک به اسرائیل باید به جایی برسه و به خودکفایی برسه که نیازی به کمک‌های مادی و اقتصادی آمریکا نداشته باشه. فکر میکنم 2028 رو به مثابه یک تارگت و هدف تعیین کردن که از اون به بعد نیازی به کمک‌های آمریکا نداشته باشن. طبیعتاً اگه این کمک‌ها نیاد و مستقل بشن، سیاست‌هاشون هم میتونه مستقل تر بشه. ولی اینی که اسرائیل کاملا مستقلانه و کاملا بدون آمریکا بخواد به جنگ جمهوری اسلامی بره، فکر نمی‌کنم کار آسونی باشه، حداقل در کوتاه و میان مدت. آیا علی، یک سوال دیگه هم اجازه میخوام از شما بپرسم اگر امکان باشه کوتاه. آیا اسرائیل به نظر شما همچنان دنبال براندازی هست در ایران، یعنی دنبال براندازی جمهوری اسلامی هستون؟ به هر حال در جنگ 40 روزه مشخصا گفت که هدف اولش در واقع براندازی جمهوری اسلامیه. و مسئله بعد این که برخی صحبت از این میکنن که خب الان اسرائیل به هر حال به لحاظ اقتصادی آمریکا آمده و داره فشار میاره، به هر حال بخشی از شرایط داخلی رو به هم ریخته و یک در واقع بحران یا فرسا جامعه ایران و کشور ایران دچار یک فرسایش کرده. به هر حال تا یک حدود زیادی جمهوری اسلامی رو با کشورهای منطقه درگیر کرده، خصومت‌ها رو افزایش داده و برخی میگن که نه دیگه دنبال چیز نیست، همین براش کافی هست و به دنبال عمیق‌تر کردن و ادامه دادن همین وضعیت بحرانی و این وضعیت در واقع تنش بین ایران و کشورهای منطقه است. چقدر فکر میکنین میتونه درست باشه؟ من فکر میکنم تغییر نظام جمهوری اسلامی هدف اول اسرائیل است. یعنی من یا باید جمهوری اسلامی به جایی برسه که از این شعار نیم قرنی خودش که نابودی اسرائیل هست دست برداره، که فکر نمی کنم این مسئله، چون بنیاد سیاست خارجی جمهوری اسلامی، گفتمان اصلی یکی از گفتمان‌ها، یکی از ستون‌های مشروعیتی جمهوری اسلامی اسرائیل ستیزی هست در همه این سالها. یا باید از این کاملا دست برداره، یک حکومت متعارف بشه مثل حکومت‌های دیگه‌ای که عمدتاً در منطقه وجود دارن، یا اینی که من فکر نمی کنم اسرائیل از این مسئله بخواد دست برداره. ولی اینی که در هر دوره‌ای از زمان چه مسائلی قابل حصول هست و چه مسائلی میتونه اتفاق بیفته و قدرت اسرائیل چی هست و تا چه حدی میتونه پیشروی بکنه، این بستگی به هر دوره زمانی و زمان و مکان مشخص خودش داره. الان که دولت ترامپ علنا اعلام نمیکنه که به دنبال براندازی جمهوری اسلامی هست، فکر میکنم اسرائیلیا تا جایی که بتونن خودشون رو با این سیاست اصطلاحاً سنکرونایز میکنن، با این سیاست حرکت میکنن، با این سیاست میرن جلو و سعی میکنن داخل این برنامه‌ای که آمریکا داره حد اکثر
فشار رو بذارن. اگه مسئله اقتصادی الان که هست، اسرائیلیان طبیعتا سعی میکنن حد اکثر فشار، یعنی تمرکزشون رو بذارن روی اینی که حد اکثر فشار اقتصادی از طرف آمریکا و خودشون اعمال بشه. جایی هم که فرصت اینو پیدا بکنن که ضربه نظامی بزنن، اون کارم خواهند کرد. ولی فکر میکنم هدف غایی اسرائیل براندازی جمهوری اسلامی است و اونا به این نتیجه رسیدن که تا جمهوری اسلامی وجود داشته باشه، اونا هم روی آرامشون نخواهند دید. گروه‌های نیابتی وجود خواهند داشت، حزب الله در لبنان وجود خواهد داشت، مسئله صلح با فلسطینی‌ها انجام پذیر نیست و قصه الهذا. به همین خاطر من فکر نمی‌کنم از این سیاست دست بردارن، ولی مقدوراتشون در هر دوره‌ای چی باشه اونو دنبال میکنن طبیعتاً. سپاسگزارم. خانم مروتی، شما در بخش از صحبت‌های خودتون در مورد این در واقع انتصابات اخیر که از منتسب به مجتبی خامنه‌ای است، حالا واقعا زنده است نیست، در واقع اینو واقعا نمیدونیم داستان از چه قرار هست، ولی خب یک سری احکامی صادر شد و خیلی ها در واقع این رو بسیار مهم میدونستن. شما هم به درستی گفتین که در واقع جز همین معادلاتی هست که تعیین کننده است که این مسیر تنش یا در واقع مسیر صلح ممکنه به کدام سمت پیش بره. دو گزینه یا در واقع سه گزینه خیلی در واقع شاید بیشتر به چشم آمد. یکی محسن رضایی بود، یکی وحیدی بود و یکی هم حسین طایب، که اینها خب به هر حال یک مقداری شاید بشه گفت غافلگیر کرد از هانومویی و تحلیلگران رو. مجموعه این انتصابات رو با تاکید بر این سه نفری که خدمت شما عرض کردم، شما چطور می‌بینین؟ فکر می‌کنین که این ساختار خودش رو برای یک تقابل دراز مدت و در واقع ادامه دار آماده کرده یا خودش رو آماده میکنه برای اینکه در واقع بره به پیشواز مذاکرات و یک توافقی رو بکنه، یا اینکه یک در واقع چی میگن یک سیاست پیش دستانه نظامی یا امنیتی رو همراه با مذاکرات در واقع دنبال بکنن؟ ببینید این سه نفری که نام بردید در واقع هیچ کدومشون یعنی اینجوری نبودی که به طور کامل همیشه از محور قدرت حذف شده باشن یا در قدرت نبوده باشن. اینها هر کدام به دلایلی در زمانهای مختلف قدرت رو در دست داشتن، بخشی از نهاد قدرت بودن و مؤثر بودن در جریان سرکوب در داخل ایران و خب در عین حال هم در حوزه بین المللی چهره های خوشنامی هرگز نبودن. نه محسن رضایی که 16 سال سابقه ریاست سپاه رو داشت اگه اشتباه نکنم، و احمد وحیدی همینطور که قدرت رو داشت، و حسین طایب هم که دیگه الان به عنوان نماد به اصطلاح نماد بسیج انتخاب شده و به عبارتی دیگه میشه نماینده امر به معروف در درون جامعه. خب یکی مثل محسن رضایی با صحبت‌هایی که مطرح کرده بود بحث اینکه ما اجازه نمیدیم آمریکا به ایران حمله کنه و اگر حملاتی هم اتفاق بیفته ما گروگانگیری میکنیم. خب در سیاست خارجی قاعدتاً این جایگاهی به اون مفهومی که ما بگیم به عنوان یک شخصیت مثلا دیپلماتیک یا نظامی برجسته شناخته میشه، شناخته شدنش بیشتر یک نوع بدنامی از او بود و احمد وحیدی و خود طایب هم همینطور. ولی تأثیری که میگذارن چی خواهد بود؟ تا حالا هرچی بوده خب تأثیرشون منفی بوده در داخل جامعه و در سیاست خارجی هم همینطور، ولی در آینده به چه شیوهی خواهد بود؟ ببینید من اشاره کردم در ابتدای بحثم، گفتم این به عنوان سوال طرح کردم که آیا این انتصاباتی که شکل گرفته بخشی از همون روند معمول و مرسومی بوده که در دوره خامنه‌ای اول وجود داشته یا نه این میتونه تغییرات اساسی و بنیادین باشه در مقابل چه کسانی؟ چون اگر ساختار جمهوری اسلامی رو به دو بخش تقسیم کنیم، کمان که من در مورد این تقسیم کردن هم خودم باز شاید بگم نقد دارم، تقسیم کنیم به این که الان در حال حاضر یک طیفی هستن که میان روتر هستن، عملگراتر و عقلانی‌تر هستن و دارن به وضعیت موجود فکر میکنن که میتونه چه تاثیرات و چه آثار بدی براشون داشته باشه و اون اینه که ممکنه نظام به طور کلی از بین بره و همین طیف به هر حال بقیه رو تشویق میکنن که به سمت مذاکره پیش برن، که افرادی مانند
مثلا پزشکیان و عراقچی و قالیباف در صدر اونها هستن و در مقابل کسانی هستن که معتقدن مقابله و جنگ و تداوم وضعیت موجود به سوی جمهوری اسلامی هست. اینها رو هم در یک طیف دیگری قرار بدیم. عرض میکنم میگم این یک نوع نگاهی که من خودم خیلی قائل به اون نیستم، ولی به طور واقعی این نگاه در جامعه و در میان تحلیلگران و به اصطلاح طیف‌های مختلف وجود داره و حتی این نوع نگاه رو جامعه بین‌المللی هم در مورد ایران داره. یعنی فکر میکنن که خب با قالیباف و مثلا عراقچی میتوان بهتر مذاکره کرد تا با مثلا کسانی مانند حسین طائب و کسانی مانند محسن رضایی. ولی مسئله اصلی اینه که الان با این انتصاباتی که اتفاق افتاده روی دیگر قضیه مطرح میشه. آیا اینها که روی کار اومدن واقعا هدف اینه که کل معادله رو به هم بزنن، یعنی معادله که طیف پزشکیان و گروه مذاکره کننده درست کردن، یا نه اونها هم در تداوم این معادله حرکت میکنن ولی با یک به اصطلاح تاکتیک دیگر، مثلا میان خودشون رو تندروتر نشون میدن، بعد یعنی یا اینجوری نشون میدن که اونها امتیازات بیشتری میخوان یا مخالف مذاکره هستن، یعنی چانه زنی رو در ادامه مذاکرات بالا میبرن که طرف مقابل یعنی دولت ایالات متحده بیشتر امتیاز بده و از اون درخواستایی که داره کوتاه بیاد. واقعا معلوم نیست که فعلا هدف کدوم یکی از این دو بحثی که من مطرح کردم. ولی یک نکته مهمه، ببینید این تصور وجود داشت که خامنه‌ای پدر خب تا به حال تا زمانی که زنده بود بر سر قدرت بود، همه چیز و تصمیمات اساسی در دست او بوده و شخص مجتبی خامنه‌ای خیلی نقش نداشته، در حالی که من فکر میکنم اتفاقا اون دولت در سایه، اون شخصیت در سایه و اون طیفی که در سایه کلیت این ساختار را میچرخاندن، چه در دوره مذاکرات و تا زمانی هم که خود خامنه‌ای مرد، اتفاقا مجتبی خامنه‌ای و طیف همگام و همفکر با او بود. یعنی این که تصور کنیم خامنه‌ای پدر با خامنه‌ای پسر اختلافات اساسی فکری و عملی داشتن، خیلی این به نظر من واقعی به چشم نمیاد و فکر میکنم بخش مهمی از گردانندگان صحنه در واقع مجتبی خامنه‌ای و طیف همکار و همراه با او مثل خود حسین طائب و اندیشه هایی مثل افکاری مانند افکار محسن رضایی بوده که الان دوباره اونها رو دیگه به قول معروف به عنوان بخشی از نیروی نماینده خامنه‌ای دوم وارد صحنه کردن. البته این میتونه پیامی هم باشه برای مذاکره کنندگان، برای طیف قالیباف و عراقچی و در واقع شخص پزشکیان که اگر شما تونستی صحبت خودتون و بحث خودتون رو به کرسی بنشانید و بگید ما به هر حال مجبوریم مذاکره کنیم، ولی ما از طرف دیگر هم اون طیف رو داریم که هر وقت بخواهیم میتوانیم معادله رو برهم بزنیم یا معادله مذاکرات را به اون شیوهی که خودمون میخواهیم میتونیم بنویسیم و تغییر بدیم. حالا یک سوالی اینجا پیش میاد، آیا اونی که در پشت به اصطلاح صحنه اون مرجعیت، اون رهبری که این کار رو انجام میده واقعا شخص مجتبی خامنه‌ای، واقعا اون شخصیت وجود داره که این کار رو انجام میده، یا نه به اسم مجتبی خامنه‌ای که این تغییرات اتفاق میفته که واقعا نمیدونیم. یعنی این که بگیم حالا کسی مثل پزشکیان چند ساعت با خود خامنه‌ای دیدار داشته، این هم نمیدونیم که چقدر معتبره، نمیدونیم که چقدر درسته. هر چی که هست فعلا طیفی که به هر حال منتسب شدن به اسم خامنه‌ای صحبت میکنن و به طور مشخص در ساختار کلی حکومت اون طیفی هستن که سازنده قرارگاه خاتم هستن و نماینده اون تفکر هستن، قرارگاه خاتمی که هیچ چیزی در ایران دیگه خارج از دسترس اون نیست، از اقتصاد و سیاست و به اصطلاح نظام آموزشی و بهداشت و خدمات و دارو و نمیدونم نظام امنیتی، همه به نحوی با این قرارگاه خاتم و به قول معروف با سپاه در ارتباط هستن و زیر مجموعهش قرار گرفتن. یعنی الان سپاه داره حرف اولو میزنه، حالا بخشی از سپاه که خودش رو به نمایندگی از خامنه‌ای معرفی میکنه یا به اسم اون و به زبان اون صحبت میکنه و این میتونه نتیجه رو عرض میکنم، خلاصه عرض میگم، ببینید نتیجهش اینه که میتواند این در نهایت در خود
تصمیم گیری ها و در عملکردها در مذاکرات خیلی مؤثر باشه. ممکنه محسن رضایی شعار بده که ما این کارو میکنیم اون کارو میکنیم، ولی در نهایت این اجازه رو به مذاکره کنندگان بدن که مسیر خودشون رو برن، که اینجا شعارها خیلی اهمیت نخواهد داشت. ولی اون چیزی که خیلی به چشم میاد اینه که نه، وقتی که صحبت میکنه محسن رضایی صحبت میکنه به عنوان بخشی از نماینده رهبر در شورای عالی امنیت ملی صحبت میکنه، یا حسین طائب تصمیماتی رو در جامعه اجرایی میکنه، نتیجهش رو ما در مذاکرات خواهیم دید، اثرش رو در تداوم تنش و نزاع خواهیم دید و نتیجهش هرچی باشه من خیلی خوشبین نیستم که به اینکه بتوانند مذاکرات را در نهایت به نقطه تفاهم برسانند. سپاسگزارم. جناب علیار، خانم مروتی در رابطه با انتصابات اخیر در واقع تحلیل ها یا سناریوهای مختلف رو گفتن، اینکه میتونه اینها در واقع یک تقسیم وظایفی باشه که حالا گروه های تندرو و گروه های متعادل تر یا یک مقدار نرمتر باشه و اینها در واقع با این تقسیم وظایف دنبال امتیازگیری هستن، و اینکه واقعا حالا این وضعیت تعادل قدرت در جمهوری اسلامی به شکلی هست که حالا کسانی یا گروه‌هایی بر اساس منافعی که دارن، اقتصادی هست، نظامی هست و هر چیزی قدرت هست، به دنبال این هستن که خودشون رو و شرایط و اون چیزی که مد نظرشون تثبیت کنن. برخی دیگر هم حالا همچین نظری دارن، میگن آقای ترامپ در این چند وقت انقدر شل سفکن کرد و انقدر در واقع خیلی از صحبتاش و حرفاش اینها یا عملی نشد یا اگر هم عملی شد مؤثر نبود که جمهوری اسلامی دچار یک اعتماد به نفسی شده که در این اعتماد به نفس گروهی را آورده بر سر کار که این گروه تهاجمی تری هستن، گروهی هستن که تندروتر هستن و مطمئن هست که با این دولت و این ترکیب دولت آمریکا میتونن در واقع با همین گفتمان و با همین در واقع گروه تندرو به اهداف خودشون برسن. نظر شما چی است در مورد این برآیند آنچه که در چند وقت پیش از طرف مجتبی خامنه‌ای منصوب شده؟ ببینید، مرحله اولش در اولین نگاه چیزی که میتونیم بگیم در مورد این انتصابات یا کلا انتصابات ها و انتخابات های جمهوری اسلامی اینی است که این نظام یک نظام اصطلاحاً کلیپتوکراسی یا یک نظام دوست سالاره، یعنی تقسیم قدرت بر این اساس شکل میگیره که هر گروهی از طرفینی که وجود دارند در مناسبات قدرت در جمهوری اسلامی چه سهمی از این قدرت، از این مسائل اقتصادی، از این رانت هایی که در جمهوری اسلامی داده میشه رو بگیرن. این یعنی این همیشه بوده و الان هم هست و اگر آینده ای باشه برای جمهوری اسلامی ادامه پیدا خواهد کرد. مشخصا انتصابات های اخیر اینجوری به نظر میرسه وقتی که به افرادی که منتصب شدن نگاه میکنیم، اولا اینی که رده های اول و دوم کسانی رو که اصطلاحاً قدرت رو در دوره پیشین در اختیار داشتن اکنون دیگه نیستن، یعنی ما به درجه سوم منصوبین در جمهوری اسلامی رسیدیم. این یک. و دوما اینی است که یک بالانسی میخواد درست بشه، یعنی از یک طرف پزشکیان و دولت اصطلاحاً و قالیباف و ریاست مجلس هستند که روند مذاکرات رو دنبال میکنن. اصطلاحاً به نظر میرسه که اونا طرفدار مذاکره و یک نوع سازش هستند و از طرف دیگه هم بالانس برای اینی که اون طرف دیگه برای انسجام داخلی جمهوری اسلامی و اصطلاحاً گردآوری حزب اللهی ها و مسائلی که دارن، یک گروه تندروتر، کسایی رو که در شعار و در گفتمان دید تندتری دارن، دید سختتری دارن و طرفدار مذاکره را نیستن. ولی من نهایتا فکر میکنم که جمهوری اسلامی هیچ وقت از مذاکرات دست نمیکشه، همیشه و در سختترین شرایطی که خودشون داشتن، علیرغم شعارهایی که دادن و علیرغم گفتمان داخلی رو که مطرح کردن واسه جمع آوری و انسجام طرفداران خودشون، ولی مسئله مذاکره هم دنبال کردن. حالا وقتایی بوده اسمش رو گذاشتن نرمش قهرمانانه یا هر چیز دیگری. این دوره هم این ادامه پیدا خواهد کرد. از مذاکرات دست نمیکشن، حضور پیدا میکنن، ولی به این راحتی ها امتیاز نمیدن. این حتما من باش کاملا موافقم و درستم است که عدم یک استراتژی مشخص از طرف دولت آمریکا و از طرف ترامپ یک اعتماد به نفسی رو به جمهوری اسلامی داده. اینی که تونستن 40 و چند سال شعار
کنترل تنگه هرمز رو دادن، ولی هیچ وقت جرأت اینو نداشتن که این تنگه رو کنترل بکنن. دیدیم که در جنگ اخیر تنگه هرمز رو کنترل کردن و همه مسائل دیگه فعلا فراموش شده. مذاکرات سر موضوعی هست که اصلا موضوعیت نداشت قبل از جنگ. به همین خاطر جمهوری اسلامی که اعتماد به نفس، حالا اسمش رو بذاریم کاذب یا واقعی، که اعتماد به نفسی رو داره و اینو کارتی میدونه که در مذاکرات میتونه به شیوه قوی تری حضور پیدا بکنه. خب آیه علی، من اجازه می‌خوام یک سوال دیگه هم بپرسم. به دور حالا به هر حال حالا میگیم جمهوری اسلامی دچار یک اعتماد به نفسی شده و خب یک مقداری هم می‌بینیم در این چند وقت گذشته از طرف برخی از مقامات درخواست‌ها و خط قرمزها فراتر از اون زمان حتی تفاهم نامه رفته. صحبت از این می‌کنن که به هیچ کدام از گروه‌های نیابتی نباید حمله بشه، اونها مورد تعرض قرار بگیرن، باید در غرامت پرداخت بشه و باقی موارد دیگر. اما از یک طرف دیگه آمریکایی داریم که خب دولت ترامپ هم نمیتونه در واقع بیاد یک توافقی بکنه که این توافق از برجام در واقع توافق ضعیف‌تری باشه و در این حال یک سابقه جنگ چندین ماهه رو الان داره در کارنامه‌اش که باید توجیهی داشته باشه. خب این وسط این اعتماد به نفس و این الزاماتی که در دولت ترامپ وجود داره، به نظر شما کدام یکی در واقع مجبور هست با توجه به آنچه که الان هست و آن در واقع در پیش رو می‌بینیم، کدام یکی بیشتر؟ یعنی ما در تفاهم نامه برخی شما هم اشاره کردین که خب سنگینی یک مقداری به سمت جمهوری اسلامی بود. آیا فکر میکنین در دراز مدت با این اعتماد به نفس و اون مزوریت که دولت آمریکا داره مجددا میان و یک تفاهم نامه رو امضا میکنن که باز یک کمی در واقع شیب سنگینیش به سمت جمهوری اسلامی باشه؟ من فکر میکنم تا وقتی که جمهوری اسلامی این استراتژی رو که من چند باری اشاره کردم، یعنی یک استراتژی مشخص رو در مورد جمهوری اسلامی تبیین نکنه، نه دولت‌های اروپایی و همپیمانان آمریکا در ناتو و اصطلاحاً جهان غرب میتونن همسویی کاملی در مورد مسئله ایران داشته باشن، نه کشورهای عربی و منطقه میتونن نهایتاً سیاست خودشون یا رویکرد خودشون رو کاملا مشخص بکنن که آیا جمهوری اسلامی صدا میاد؟ بله صدای شما هست جناب. بله صدای شما هست جناب علیار. بله متاسفانه آقای علیار رو از دست دادیم. ایشون ظاهرا یک سری در واقع مشکلات در رابطه با اینترنت داشتن. حالا امیدوارم بتونیم در ادامه برنامه که البته فرصت زیادی هم نیست. خانم مروتی در خدمت شما خواهیم بود. آقای علیار برگشتن. بله آقای علیار در خدمت شما هستیم. آره داشتم اینو میگفتم که نه کشورهای منطقه و کشورهای عربی هم میتونن این همسویی خودشون رو با آمریکا به طور کامل بخوان نشون بدن. دولت آمریکا چالش‌های اساسی رو داره و من فکر میکنم تا یک سیاست مشخص، شفاف، استراتژیک در مورد جمهوری اسلامی تبیین نکنه، این چالش ها رو خواهد داشت. نه اسرائیل میدونه فردا میخواد چه اتفاقی بیفته، نه کشورهای عربی میدونن و حتی نه مردم ایران. ولی اگه امریکا یک سیاست مشخص داشته باشه، من فکر میکنم همه طرفین درگیری، از مردم ایران گرفته تا کشورهای منطقه تا کشورهای اروپایی و همپیمانان آمریکا، مشخص‌تر میتونن رویکرد خودشون رو تعریف بکنن. اگه این اتفاق بیفته، من فکر نمی کنم دولت آمریکا هم خیلی نیازمند این باشه که در دوره آتی امتیازات وسیعی به جمهوری اسلامی بده. ولی این نوع تاکتیکی برخورد کردن به مسائل، اینی که قیمت نفت با هر بمبی که زده میشه بالا و پایین میره، یا با هر موشکی که یا پهپادی که جمهوری اسلامی در تنگه هرمز میفرسته قیمت جهانی انرژی تغییر پیدا میکنه و آمریکا یه بار دیگه مجبور میشه جنگو متوقف بکنه، این روی کرد، این نوع سیاست من فکر نمی کنم در مورد جمهوری اسلامی جواب بده و تا وقتی این هست، من فکر می کنم آمریکایی‌ها مجبورن که امتیازات بیشتری به جمهوری اسلامی بدن. آیا این به این معنی است که جمهوری اسلامی قویه؟ آیا این به این معنی است که جمهوری اسلامی قدرت خیلی زیادی داره؟ نه. جمهوری اسلامی چالش‌های تاریخی چندین ساله خودش رو داره. جمهوری اسلامی عدم نخبگان حاکمیت، عدم انسجام نخبگان حاکمیتی، عدم مشروعیت داخلی، مشکلات عدیده اقتصادی که
در طول جنگ هم افزوده شده و بیشتر شده و الان داریم کم کم مثلا قیمت بنزین رو میخوان زیاد بکنن ولی نمیتونن، از طرف دیگه هم دولت نمیتونه سوبسید بده. این مسائل کماکان هست. ارتباط مشکل داری رو که با کشورهای منطقه دارن بیشتر شده و خیلی چالش های جدی داره جمهوری اسلامی. ما مشخصا داریم در مورد اینی که آیا در تفاهمی که میخواد منعقد بشه بین ایران و جمهوری اسلامی، آمریکا تا این شیوه سیاست رو ادامه بده، من فکر میکنم امتیازات رو باید به جمهوری اسلامی بده. ولی اگر تغییر روی کردی در این مسئله حاصل بشه، آمریکا هم بی‌نیازتر میشه، پشتیبانی جهانی از سیاست آمریکا به نظر من بیشتر میشه، حداقل در بین هم پیمانانش، و مردم ایران هم فکر میکنم شجاعت بیشتری پیدا میکنن، اعتماد به نفس بیشتری پیدا میکنن که اعتراضات داخلیشون رو ادامه بدن. ببینید این مسئله تاکتیک های بالا و پایین سیاست های آمریکا باعث شده حتی مردم ایران هم به یک نوع انتظار، به یک نوع سیاست انتظار روی بیارن. یعنی دقیقاً مردم هم نمیتونن چیکار باید بکنن. امیدوارم که آمریکا حداقل اگه الانم نه بعد از انتخابات پیش رو یک سیاست مشخصتری رو تبیین بکنه. بی نهایت سپاسگزارم جناب آقای کاکو علیار، عضو دفتر سیاسی حزب کمونی ایران، و سرکار خانم دکتر لیلا مروتی، تحلیلگر سیاسی. من یک سری سوالات دیگه هم داشتم در رابطه با پیمان مکه و اینها که متأسفانه وقت ما به پایان رسید. امیدوارم در برنامه‌های آینده باز توفیق بشه در خدمت شما باشم و بیشتر صحبت کنم. و البته امیدوارم در برنامه‌های آینده که ان شاءالله توفیق حضور شما رو داشته باشیم ما خبرهای خوشی رو بشنویم. انقدر در چند وقت خبرهای منفی و خبرهای در واقع بد مجبور شدیم بدیم و در موردش صحبت کنیم که واقعا آزاردهنده است. امیدوارم یک گشایش اتفاق بیفته، شرایط بره به سمت بهبود و ما در رابطه با اون صحبت‌ها و اون موضوعات صحبت کنیم. جناب آقای علیار و سرکار خانم مروتی، بی نهایت ممنونم از شما و شما رو به خداوند بزرگ میسپارم و به امید دیدار شما در برنامه آینده. همچنین شما بینندگان عزیز، متاسفانه وقت ما تقریبا به پایان رسیده. هم خانم مروتی و هم جناب آقای علیار صحبت کردن در رابطه با اینکه وضعیت الان وضعیت بسیار مبهمی هست. خانم مروتی جمله‌ای گفتن بسیار به نظرم درست هست. جمهوری اسلامی، حالا بخوایم نفرینش بکنیم یا هر چیزی، وضعیت در منطقه رو، وضعیت امنیتی در منطقه رو در واقع دچار آشوب کرده، بر هم ریخته، اما نه توانش رو داره و نه احتمالاً شاید بشه که برنامه آنچنان مشخصی در رابطه با اینکه قرار هست چه وضعیت امنیتی جدیدی در خاورمیانه و در منطقه تثبیت بشه. به علاوه که خب طبیعتاً خیلی از کشورها از جمله آمریکا، اسرائیل، کشورهای منطقه و بسیاری که در واقع قدرت‌های دیگر هم حاضر نیستند که آنچه جمهوری اسلامی مد نظر داره در منطقه و خاورمیانه بخواد اونو پیاده و تثبیت بکنه. و بخشی از این جدال و تنشی که الان هست بر همین هست که این بازوان یا این اهرم‌هایی که جمهوری اسلامی داره و دنبال این هست که با این اهرم‌ها شرایط رو به نفع خودش رقم بزنه، اینها رو یا تضعیف کنن یا از بین ببرن. واقعا سخت است که پیش بینی کرد که در روزها، هفته‌ها و ماه‌های آینده چه خواهد شد، اما به هر حال امیدوار هستیم آنچه که میشود بیشتر از این خسران به کشور ما ایران و فشار بر مردم خوب ایران و هموطنان خوب ایران وارد نکنه و به هر حال از یک جایی شرایط به سمت بهبود پیش بره. بازم ممنونم از شما بینندگان عزیز و هموطنان گرامی از اینکه برنامه گفتمان رو دنبال کردین. امیدوارم هفته آینده باز هم توفیق بشه در خدمت شما باشم و تا هفته آینده همه شما عزیزان رو به خداوند بزرگ و منان میسپارم. خدا یار و نگهدار شما.